دوستان عزیز، باز هم با شما هستم حسن الدین. کسانی که مرا نمیشناسن، ما با ماشین در دبی کار میکنیم، ماشین‌های نفتن ها. باز باشد بسیار ماشین ما در روسیه هست، برای اینکه خودتون میدونید بعد از آخرین این موقعی که چیز شد ما بسیار ماشین ها رو آوردیم در روسیه. امروز باشد درباره شورلت تاخا نشون میدم، کورتکا یعنی کوتاه صحبت میکنیم. فقط من به شما گفتن میخواهم اون چیزایی که زیادتی هست یا پریموشستو زیادتی از شورلت تاخایی که در بازارهای یعنی در مارکت روسیه وجود دارد. در روسیه باشد از همه ماکسیمال کامپلیتاسیا RST می باشد. این کامپلیتاسیا مو امریکانسکی است، همه ماکسیمال پریمیر نامش. یکم سر میکنیم چی فرق ها دارد. در اولی ویدیو میخوام برای شما بگم که چی فرقیت ها هست. کسانی که نمیدونن ماشین ما فقط ماشین های نو، اینجا هم اونایی که در سالن جای نشده اینجا در پارکوفکا ایستاده است. یکمین فرقیتی که در این تاخا هست این چی میگن پادنوشکی یا پروگی، پادویزنی پروگی میگن. این وقتی که در باز کردید کشاده میشد، وقتی که در مخم کردید کشته میشد. یعنی در این در سام ماکسیمال کامپلیتاسیا که در روسیه وجود دارد در اون نیست. این یکمین چیز. دومین چیز خروم در روچکه ها. این خرومی که میبینید در روچکه ها لینیه، این ادل کلیک دیگه نیست، این اوریجینال هست و این هم در سام ماکسیمال که روسیه نیست. و هم خروم تیپ استافکی در لبی درها و این سیوم لینیه نمیدونم اسمش چی میگن. در اینجا فقط در ماشین های پریمیومی یا در اسکالت هست، مثل در لکسوس LX 600 هست، در مرسدس ها میبود، مرسدس های مایباخ ماکسیمالی. و باز هم فرق چهارمین در RST روسیه این ریلینگی لژی ها سیاه میبود. در اینجا همچون ماشین های پریمیالی ویپ ماشین ها در اینجا سریبریستی می باشد. رفتیم باز هم چیزهای زیادتی و خوبتر و شوق‌آورتری که در اینجا هست برای شما نشون میدم. باز فرقیت از اونی که در ماشین های روسیه RST ماکسیمال هست، این ابدوف سیدنی یعنی پاداگراف سیدنی در ماشین های روسیه وریانت هست. یعنی این پاداگراف سیدنی از پشت، از پایان، از پشت ادلنه. لیکن ابدوف سیدنی یعنی خنک کردن سیدنی ها نیست در روسیه وریانت. اینجا باشد هست. باز هم یک چیز دیگه در پادلاکوتنیک که هست در همه تاخاهایی که در روسیه وریانت هست، لیکن وقتی که باز میکنیم در اینجا در ما زیادتی خلادیلنیکی که اونها ندارند. باز میکنیم ماشین زیادت کنیم، وقتی که این زیر میکنیم یعنی خنک‌تر و باز هم خنک‌تر میشه. اینجا خلادیلنیک برای چیز موندن. همین باکسی که میبینید بعضی ها ندانسته که هست، این باکسی که میبینید اونها هم دارن، لیکن خودی خلادیلنیک فونکسیونال که خلادیلنیک اونها ندارن. همچون تایپ سی USB این چیزا همه چیز هست. باز میگم که دوستان فقط من حاضر فرقیت ها زیادتی چیزهایی که از روسیه وریانت هست من برای شما گفته دادم. باز هم پاداگراف задних лобовых стекол و две боковые зеркала اینا گرم میشن، یعنی پاداگراف دارند. باز نمیدونم به شماره هفتم رسیدیم، به چندم رسیدیم. این باشد این проекция на лобовое стекло. من ببینید چه خیلی میبینید проекция در لبوی استیکلو در پیش ما هست. این میتونیم ما فقط چی گذاریم، این فونیمستگی است. وقتی که ایره بچمونیم فقط ما میتونیم ببینیم کیلومترش کو سپیدومتر در پیش، یا که اینفا دیگه برای پروئکسیا دیگه اینفورماسیون هم در اونجا باید اگر خواستیم برات. این هم چیزی زیادتی. و باز هم камера 360 градусов, 360 градус камера
اینجا چه خیلی میپرد با همه فونکسیه هاش وقتی که در پارکوفکا میمونه وقتی که میداریم میبینیم کامera 360 گرادوس دارد. این بود باز یکی از فرقیت ها. پدگری روله یعنی رول ها هم گرم میشن غیر اون کسی نیا گرم میشن. این چیزی که گفتم فقط الان فرقیت هاش گفته ایستاده‌ام. اون چیزایی که مثلا در RST هم ماکسیمال که روسیه دارن полноценные چی панорама крыша, кожаный салон, перфорированная кожа, адаптированный круиз-контроль, дисплей мультимедийный цифровой. این چیزا همه اون چیزایی که در هم روسیسک هم دارن این هم دارن. دеревянный салон, дерево. Монитор 10-дюймовый. باز هم فرقیت های نگفته نماند که دو تاگی گلوشیتر در عقب در قفای ماشین این هم فرقیت از سم ماکسیمال رسیدگی و این خروم ها در پشت دو تا کامera در عقب و هم از اینجا میتونیم فقط верхний часть استقلای پشت بگاژ برای اون چیز ماندن کشایم باز کنیم و یا از اینجا اتوماتیکی پشتی ماشین باز شود و هم بسته شود. اگر دوستا فقط فرقیت نه بعضی چیزهای گفته میگذارم در این ماشین چی کامپیوتر در این داره. شین بالون های ماشین بریجستان 22 مثلا در رسیس که وریانت زی 71 21 میبیاد فقط در RST هم میبیاد 22 بریجستان. بعد چه خیلی گفتیم ریلینگ ها سریبریستی سپویلر هست پارترونیکو از پیش هم عقب هم پیش دارد و بازم چیز زیادتی خروم نه کوی زرکلا این هم در مارکت های روسیه در RST کامپیوتر ندارن و باز هم در پیش فرقیت این خروم رشوت نه خروم این های هم ندارن. خروم رشوت که لینی پایانی در پیش در جلو باز هم یک چند فرقیت ها هست که الان در یادم نمیاد دوستان. اینجا چه خیلی که گفتم ماشین های که زیادتی هم از سالن در اینجا جا نشدن در اینجا گذاشته هستیم. در آخر برای شما یک سوال بهتر هست لند کروزر 300 9 یا شevrolet Tahoe 2022 обновленный وریانت چون که Tahoe چه خیلی که میدونید دوستان از لند کروزر دیده اونی که ما از وادی سوده میسام ماکسیمالی کامپیوتر نرخش این از لند کروزر ارزان و به فکر من با اصطلاح روسی که намного круче смотрится هم نمود بیرونی ماشین و هم فونکسیونال کاش هم مولتی مدیینی سیستم خیلی بسیار چیزها دارد. اون یک چند بار بهتر است از لند کروزر 300. این لند کروزر 300 هم 2022 نو است. نرخی شevrolet Tahoe باشد 10 میلیون روبل یعنی یک چند قدر ارزانتر از اونی که در افسانه های روسیه برای شما پیشنهاد میکنن و برای تاجیک ها برای تاجیک زبان و برای فارسی زبان حتما که در ما حتما باز هم سکیدکه سپیشال پرایس می شود. دوستان عزیز کسانی که بار یکم با کانال من در اومدن نمیدونتون گفتنیم که بیشتری ویدیوهای من با این ماشینای نو وقتای آخر با زبان روسی در کانال من در کانال روسی میبرد. اگر خواستید ببینید کانال من با ماشین هایی که در ما هست الان در سیلکه در پایان این ویدیو هست
کانالی من با زبان روسی. در اینجا میتونید درآیید و بیشتر ویدیوها را تماشا کنید. در اینجا به آخر میرسانیم. لایک مونید، подписаться و مع السلامه.